ویدا افشار بلاگر معروف اینستاگرام و همسر پیمان آدیداس خالق سوسماس تحت فشار روانی که بارها تهدید به خودکشی کرده بود به زندگی خود پایان داد و دفتر عشقی پیمان و ویدا برای همیشه بسته شد. دوستان ویدا که همسر دومش رو مقصر اصلی میدونستن گفتن خدا ازت نگذره آبراهام که خواهرمون رو ازمون گرفتی. با ما همراه باشید که در ادامه به جزئیات ماجرا و علت جدایی این دو بلاگر و واکنش نزدیکانشون به این اتفاق و بازداشت همسر ویدا میپردازیم. ویدا افشار بلاگر و خواننده خوش صدا متولد سال 1381 و تک فرزند بود. مادرش خانه‌دار و پدرش معلم بازنشسته است. ویدا خوانندگی را از 15 سالگی شروع کرد و در سبک دیسلاپ فعالیت می‌کرد و با خواننده‌هایی مثل میراد راستاد و امید کرمی همکاری داشت. ولی بعدها که در فضای مجازی شناخته تر شد، ترجیح داد که فعالیتش رو در زمینه خوانندگی کم کنه و بیشتر تمرکزش رو روی تولید محتوای اینستاگرام بذاره. همسر ویدا پیمان کوچکی که به پیمان آدیداس معروف بود، متولد سال 1375 و بزرگ شده جاده سابه بود که در سن 27 سالگی بر اثر سکته قلبی درگذشت. ایشون هم بلاگر بود و فالوورهای زیادی رو جذب کرده بود. پیمان کلیپ های طنز می ساخت، کلیپ هایی که در اینستاگرام به سوسماس معروف شده بودند. رفته رفته سبک تولید محتوای پیمان تغییر کرد و به سمت ساخت کلیپ های معنادار و احساسی رفت که باز هم مثل قبل معروف بود و تونست که مخاطبان بیشتری رو جذب کنه و محبوبیتش چند برابر بشه. اما قبل از اینکه ادامه بدیم لطفاً برای حمایت از ما ویدیو رو لایک و کانال رو سابسکرایب کنید. زنگوله کنارش رو روشن کنید تا از ویدیوهای بعدی ما زودتر با خبر بشید. پیمان با ویدا آشنا شد و با هم ازدواج کردن و زندگی عاشقانه‌ای داشتن و روزمرگی هاشون رو به اشتراک میذاشتن. اما عمر این خوشبختی کوتاه بود و مدتی بعد پیمان آدیداس فوت کرد. حرف و حدیث ها شروع شد که پیمان قبل از ازدواجش با ویدا عاشق یه دختر به اسم مریم بوده که خانواده دختر راضی به ازدواجشون نشدن و پیمان یه جورایی از سر لجبازی با ویدا ازدواج کرده، اما بعداً عاشقش شده و گفته که مریم رو فراموش کرده. مادر پیمان هم به شدت با ازدواج پسرش مخالف بود. بعد از فوت پیمان خانومی مدعی شد که دوست دختر سابقشه و پیمان به جز اون عاشق هیچ کس دیگه ای نبوده و کس دیگه ای رو دوست نداشته. فوت پیمان شوک بزرگی به ویدا و دوستان و طرفدارانش وارد کرد به طوری که چند روز بعد همسرش از ناراحتی زیاد موهاشو تراشید و ویدیوشو به اشتراک گذاشت. چند ماه از فوت پیمان گذشت که خبرهایی از اینکه ویدا با شخص دیگه‌ای به نام آبراهام که دوست نزدیک پیمان بود وارد رابطه شده. اونها با انتشار عکسشون در اتاق عقد خبر ازدواجشون رو تایید کردند. ویدا گفته بود که تا ابد وفادار پیمان میمونه و ازدواج مجددش با آبراهام اونم فقط چند ماه بعد از فوت پیمان طرفدارانشون رو حسابی عصبانی کرد و پیام‌های تند و توهین آمیزی رو زیر پست‌های اونها میذاشتن و ناراحت بودن که چرا ویدا سر حرفش نمونده. کم کم همه چی داشت عادی میشد، ولی انگار قرار نبود که ویدا از زندگی لذت ببره و با آبراهام به اختلاف خورد. رابطه اونها به هم خورد و شایعه شد که یک فیلم که مربوط به ویدا بوده در فضای مجازی پخش شده و آبراهام به خاطر همین تصمیم گرفته که دیگه جواب همسرشو نده. عده‌ای هم میگفتن که دلیل جدایی اونها خیانت آبراهام به ویدا بوده. اختلاف بین اونها به قدری بزرگ شد که میشه حدس زد ویدا به خاطر آبراهام دست به این کار زده و صحبت‌های دوستان ویدا هم مهر تأییدی بود به روی این فرضیه ها. بعد از ظهر دوشنبه 11 تیر ماه در محله تجریش مورد مشکوکی به مرکز فوریت‌های پلیسی گزارش داده شد و پلیس به محل اعزام شد و بعد از فوت ویدا تحقیقاتش رو شروع کرد. طبق گزارشی که به بازپرس موسی رضازاده رسیده، ویدا با شوهر دومش در سفر شمال بودن که با هم به اختلاف خوردن. همونجا آبراهام از ویدا عذرخواهی میکنه و قول میده که وقتی به تهران اومدن جبران کنه. اما وقتی که به سمت تهران حرکت کردن توی مسیر بحث بین اونها شدیدتر میشه تا جایی که توی جاده از هم جدا شدن. ویدا با تصمیم خطرناکی که بعد از رسیدن به خونش در شمال تهران گرفت
سوار ماشین خودش شد و به سمت ناصر خسرو رفت و از یک گاریچی کمک خواست. ویدا میخواست قرص برنج بخره تا شوهرش رو بترسونه. گاریچی با اون برای خرید رفت و وقتی که برگشت گاریش به سرقت رفته بود. از ویدا خواست که خسارتش رو پرداخت کنه. ویدا هم قبول کرد اما گفت که باید تا تجریش بیاد و بعد خسارتش رو بگیره. مرد که ترسیده بود مخالفت کرد اما ویدا گفته بود که فقط میخواد همسرش رو بترسونه و به دروغ گفته که میخواد قرص رو بخوره. وقتی که کارش رو انجام داد میتونه که بعداً پولش رو تمام و کمال بگیره. مرد گاریچی که تنها راه رسیدن به پولش را همراهی با ویدا میدونست به ناچار قبول کرد. ویدا قبل از اینکه تصمیمش رو علنی کنه در اینستاگرامش گفته بود که یک سورپرایز برای مخاطبانش داره و از اونها خواست که حلالش کنن و بعد با مرد گاریچی راهی خونه آبراهام شد. وقتی که به در خونه آبراهام رسیدن اونجا واقعا ویدا قرص و خورد و سریعتر از اون چیزی که فکرشو میکرد حالش بد شد. با حالت تهوع و درد شدید اونو به بیمارستان رسوندن ولی کار از کار گذشته بود و اقدامات کادر درمان هم فایده ای نداشت. بعد از فوت ناگهانی ویدا افشار نزدیکان و دوستان صمیمی اون ویدیوهایی رو منتشر میکردن و از مردم گلایه داشتن و میگفتن شما با کنایه هاتون به ازدواج دوباره ویدا با آبراهام باعث شدید که انقدر داغون بشه و نتونه تحمل کنه. اما دوستان دیگه ویدا آبراهامو مقصر اصلی میدونستن و گفتن که چرا میگید مردم با کنایه هاشون ویدا رو شکستن؟ چرا حقیقت رو نمیگید که آبراهام ویدا رو داغون کرد؟ چرا نمیگید که ویدا بعد از پیمان دیگه نمیتونست که نفس بکشه؟ احتیاج به یک مرهم داشت. ویدا اعتماد کرد اما اون نه همدم بود نه همراه. اگه رفیقیت به اشتراک بذارید تا این آدمو همه بشناسن. میلاد غم هم نوشت حیف این رابطه زیبای تو با پیمان که یه آدم بیزاد خرابش کرد. روح هر دوتون شاد. آبراهام بعد از این اتفاق به خاطر هجوم کاربران پیجش را از دسترس خارج کرد اما شنیده ها حاکی از اینه که به خاطر پیگیری های پلیس دستگیر شده. تحقیقات در این زمینه و علت اختلاف ویدا با شوهرش که فرضیه خیانت در اون قویه ادامه داره. بر اساس گزارش‌ها رسیدگی به این پرونده برای طی روال قانونی در دستور کار بازپرس شعبه 11 دادسرای جنایی تهران قرار داره. دفتر زندگی ویدا همسر پیمان آدیداس هم به همین سادگی و ناباورانه بسته شد و ویدا رفیقاشو تنها گذاشت. اما عموقلی دیگه تنها نیست. ویدا گفته بود که بهترین رفیقم همسرمه که هیچ کم و کسری توی عشق و رفاقت واسم نذاشته. به خاطر پیمان رفیق بازی رو گذاشتم کنار که باهاش زندگیمو بسازم. اونم به خاطر من همین کارو کرد و حالا هر دوی اونها مهمان دنیای دیگه‌ای هستن. روحشون شاد.